بزرگترین زیدگاه در ایران است که میخوام ان شاء الله اجرا بشه. قرار یه سالونی اجرا کنیم واسه موسیقی‌های زنده. خدمت بینندگان عزیز، چون من واقعا در این باورم که هر لحظه ای که فیلمی داره ضبط میشه، ویدیویی ضبط میشه، حتما باید عرض ادبی داشته باشم خدمت بینندگان عزیز و سلام عرض ادب داشته باشم خدمتشون. حیفم هست که اصلا به شما بینندگان این با مرامی با این خوبی تفاوت رنگ میشه. من یه دفعه یکی از دوستانم که در منطقه کوهستانی هستن یک پل بوکسیلی درست کردن، به یه سری توضیحاتش رو از من خواستن. من به صورت تلفنی و بعضا روی برگه یه سری طراحی‌ای براش نوشتم، یه سری فونداسیوناش و بوکسل ها و مهارهایی که باید انجام میشد براشون ارائه دادم. یه موردم خودم سرکشی کردم بهش و خدا رو شکر امروز زنگ زده میگه که افتتاحیه دارم و اینکه شما تشریف بیارید، حالا ببینیم نواقصی چیزی داره یا نه که به بینندگان انشاءالله دارم توضیح خدمتشون. حالا منم چون یه دفعه شد و ماشین خودم داده بودم که یه مقدار کارهای تعمیراتی داشت، دادم درستش کنن. این دوستمونم تماس تلفنی داشتن که سریع من باید خودم میرسوندم، مجبور شدم که برم و در باب ماشین اپراتور کانال لیلا رو بگیرم و با این ماشین بیام، چون اگه میخواستم صبر کنم تا ماشین خودم آماده باشه کم زمان میبرد و یکم بعد مسافتی هم داریم. اینجا منطقه کوهستانی هست ولی خب جاده‌اش خدا رو شکر آسفالته، برای سواری هم خوبه. میبینی که الحمدلله چه برف‌های اینجا اومده، قسمت‌هایی که آفتابگیره برفاش آب شده، قسمت‌هایی که کم آفتاب بهش خورده برفاش هنوز هست و این هم یکی از نعمت‌های الهی هستش که ما داریم. یاری خدا متحمل شده و به ما و راضی و شکرگزار شده. ضمن اینکه من مهندس اقبال رو هم زنگ زدم، دنبال برنامه همون خانومه‌ای بود که داشت براش دوا درمونش میکرد، دکتر میبرد و برای نازآبودنش تو همون منطقه هم هست. باشون تماس گرفتم و ایشون هم تشریف میارن اونجا و اونجا به هم ملحق میشیم و هم دیگر رو ببینیم. حالا نظری ایشون هم داشت اونجا
را شکر بهتر از سالهای قبل و باران درست حسابی اومدش و این نعمت الهی که خداوند به این مردمش عطا فرموده، انشاءالله که ما هم جوری باشیم که قدر این نعمت‌های خدا را باید بدونیم. انشاءالله میخوایم بریم افتتاحیه. پلی که داریم این پل تقریبا میشه با پل توریستیه و چون ارتباطی مثلا روستایی با روستایی یا جایی که سهول عبور باشه با این پل بخواد متصل بشه به هم نیست، فقط جهت برنامه توریستی و ایرانگردی هست که اینجا افتتاحیه شد داره انجام میشه. الان میریم پایه بری رو میبینیم، بعد انشاءالله میریم برای پایه های اونور و مسیر کاری که انجام بدیم و انجام بدیم. هستید ما اومدیم فونداسیون رو به عرض 4 متر به طول 4 متر و به ارتفاع 3 متر ما شبکه گذاری کردیم، دستور کارشو دادیم و با این مسئله اینجا با شن و سیمان با عیار 350 اینا پر کردیم و این لوله هایی که به این ضخامتی هست اینا رو ما سر کپ قرار دادیم. یکی یه ستون مهاربند گذاشتیم پای اینها که زمان کششی، این پل بیشتر جنبه کششی داره و این کشش باعث میشه که این پل اگر قرار باشه حرکتی یا مشکلی براش پیش بیاد فقط از طریق جمع شدن، چون اینا بعضشون حولهاش یه چیزی بالغ بر 10-12 تن وزن این وکسل ها و وکسل های پایین و این مهارهایی که ما برای اینجا مستقر کردیم ما طراحی کردیم و خدا را شکر جواب هم داده مسیح شد و مشکلی نداره. این فقط جمعی پلیسی داره که انشاءالله ما دستور کارش هم دادم که اینجاها اینجا قرار انشاءالله یک سایبونی گذاشته بشه، آلاچین گذاشته بشه، هم این ور هم اون طرف هم که خود قلعه است مسیرات طریق میشه. ما 2 مهاربند برای این پل در نظر گرفتیم، یکشون اگر این بردارمون ملاحظه کنه سر اون وسط پل هست و مهاربند که بردیم اونجا که تعادلش ها در حینی که رفت اومدوش انجام میشه این لغزش ها برام بگیره. 2 دیگه ما بستیم این بر، خب یکشون الان اگه توجه بفرمایید یکی دیگهش اینجا هستش که با اون درخت اونجا مهار داره میشه
تا تو حضور اگه انشالله رو پل اومدی بهتون نشون میدم. این لرزش بازی حرکت به صورت افقی را این تحمل میکنه و نمیذاره که حرکت داشته باشه. الان میریم اونور پیش دوستان و پیش بچه‌هایی که اونور هستن. روستای عشایری هستش اینجا که ملاحظه میکنید، ولی خب به هر حال دوستان ها اینها مهمونایی هستن که دعوت شدن به افتتاحیه. خب واقعا جای شوک داره که تو یک منطقه دور افتاده، یک منطقه‌ای که صعب العبوره و با اندک امکانات اینقدر به این موضوعات توجه میکنه و فکر ذکر این کار رو داره که انشالله پیروزم هستن. همونجوری که در اون کلی کل منتظم خدمتون دقیقا ما همین برنامه را که اونور اجرا کردیم همین برم اجرا کردیم و بوکسل ها و مهار بندهایی که اینجا مهار شده را ملاحظه میکنید. اگه دوربین بذارید روی این مهار بنده ها با دستگاه جزوقه جمع شد و تا حد امکان جایی که قدرت بوکسل هامون جواب بده و بوکسل بندمون بکشه اینا ما کشیدیم. ولی خب قطعا یک قوس ملامی هر چیزی که حساب کنی داره، چون برای انقباض اقتصاد نیاز هست. لطفاً دوستان عزیزمون که با لباس محلی هستن، هم از خانم‌ها هم از آقایون تشریف بیارید بالا. ان شاءالله برنامه شروع. استاد شما بفرمایید. برنامه افتتاحی رو انجام بدیم و با دستگل و رمان ان شاءالله انجام بدیم.
شبا ما خیلی برسی بود مستحضر هستید دوست عزیزمون حسن جان خیلی زحمت کشیدن واقعا یک ایده واقعا دیدنی اینجا در این منطقه‌ای که واقعا صعب العبور دور تا دور این منطقه از نظر حالت یک حصار کشیده شده که اگه فیلمبردار نشون بدن کوههایی که دور تا دور این منطقه حالت زمین فوتباله، یعنی کلا یک زمین فوتبال در این چارچوب این کمر این کوه قرار گرفته که واقعا حسن جان خیلی زحمت زیادی کشیده و با دسته‌های فوق‌العاده یعنی فوق‌العاده در منطقه بگم فوق‌العاده و اگر بخواد با اون دسته‌های فوق‌العاده‌ای که در شهرها و مناطق خیلی وسیع بخواد استفاده کنه که واقعا میشه گفت از کلی اون کوه تا اینجا رو با یک ایده خاصی به کار میبره. ولی خب با اندک وسایلی که در دست داشته ایشون واقعا خیلی زحمت کشید و این کار واقعا فوق‌العاده را به ثمر رسوند و الحمدلله امروز هم افتتاحیه‌شون هست که حالا خودشون ما هدفشون از این کار فقط جهت توریست بودن این کار بوده که انشالله قصد داره اونور یه سری آلاچیق و یه سری خانه‌های کوچیک رسوندن یعنی اونجا رو انشالله قراره که انجام بشه و این برم که هم باز به همین شکل به یه سری کارهای جزئی من فکر کنم هنوز داره که باید انجام بشه. حالا قصد خودتون هم بگید که چه ما در خدمتتونیم استاد. این پل حدود 250 متر طولشه با عرض 1 متر و 10 تا با حدود 40 روز طول کشید تا ما این پل ساختیم. بله یعنی سرعت ترین پلی که به نظر خودم ساخته شده این پله. در عصر وقتانه انشالله برای مکان تفریحی و گردشگری میخوام انشالله یه قسمت رو یه قرار یه زیپلاینی اجرا کنیم. این قسمت کافه و رستوران و واسه مسافرین انشالله اجرا بکنیم که بتونیم دیگه در آینده یه جای خوب و مناسبی برای گردشگران عزیز ایجاد کنیم. زیپلاین ما هم حدود طولش 800 متر بزرگترین زیپلاین در ایران است که میخوام انشالله اجرا بشه. قرار یه سالونی اجرا کنیم واسه موسیقی های زنده که حتما انشالله در آینده خواهید. انشالله در خدمت عزیز بندم متشکرم. انشالله موفق باشی. حالا مقداری میخواد تا وسط با ما با استاد امیریم شما بفرمایید. ما در خدمتتون برسید به مهموناتون برسید تا ما یه سری پایین بزنیم و بیایم. سلام درود بر مهندس عزیز. حال شما چطوره؟ سلام. حال شما تشکر. شانه بال میرم دو بار. ما همین رفتیم دو بال میرم. هم نه ما رفتیم دو بار بعد گیر رسیم افتتاحیه نه. به خاطری که افرادی که روی اینجا احساس ترس میکنن خب ارتفاع زیاد این پل نسبت به کف رودخونه است که خیلی ارتفاع زیاده وقتی پایین رو نگاه کنن خب قطعا یه سیاهی جلو چشمشون رد میشه و یه خورده براشون سخته اما خیلی هم راحته. شاید بگم چشم زنده باد بچه‌های منطقه 16 روی پل 500 متری. برونه اونا داخله نه ها بس يونيه ها
مسافت طولانی که داره و بوکسل هم انعطاف پذیرن، باعث لغزش داره. خب و بعضیا که واقعا سرگیجه یا چیز دارن براشون مضر. می‌بینیم که الان خانم‌ها هم دارن شروع میشه که دیگه همه انشاءالله رفت و مدار شروع کنیم. خب مثل اقبال اومد. سلام خوش آمدید. سلام خیلی شلوغه. سلامتی. آره شلوغه. پایین هم شما دیر شدید. ما شده تا بالا یه سای چیز اینا توری بود. یعنی حالت چیزه. ما داریم سعی بر اینه که انشالله اگر مهار مستقیم مهار عمود میتونه بزنه چون اون دهانه عمق دهانش وسط دهانه خیلی اتصال داره. اگه یک سوم انتهایی و یک سوم ابتدایی یه مهار مورب بزنه زیر پل همین کاری در همین حد انجام میده. الان لمبرش خیلی الان ارتعاش زیاده. داره مثلا این شکل یه مقداری نیاز داره که یکم ده تقویتش باید بکنیم. کاربرش هم احساس امنیتی نداره. نه خوبه عالیه از نظر امنیتی، ولی بازم شاهکاره. نه خیلی عالیه. تقریبا نسبت خوب بیشتر کارایی داره. چرا الان برو جلوتر تا مهار بعدی نشون بدی. مهار بعدیش خب باید چی بود؟ باید این مقداری الان این مهاری که ما الان اینها رو ما بهش گفتم که این مهار باید دقیقاً یعنی موازی همین بوکسل باید رو به این در باید بره. خب امکان پذیر نیست. خب همون چون امکان پذیر نبی حتی ترس اصلا ما پای زمین هم بزنیم. یعنی ترس اصلا کلا یه جایی بزنش دقیقاً پیش اون درخت. خب پیش اون درخت یه چاله بزرگی تفاری که با بتون و یه پایه ثابت دینه اوری بس. چون الان این یو حکمش در حد مثلا فقط خوش نگه داشته، ولی اگر که این مهار دقیقاً رو به رو اون مسیر به حالا هر چقدر که پایین بود هیچ مشکل نداره. با این مهار رو ما سعی کنیم او رو برگزارش کنیم. دو تا دیگه مهار داریم اونور که اونها تقریبا خوبن، فقط این یه دونه ما باید این مهار رو برگردونیم برو. اگه پایین هم که بود ولی داخل زمین یه چاله تقریبا 2 در 2، 1.5 در 1.5 حداقل 1 متری هم ارتفاع با داشته بود تا این مهاره. یعنی دقیقاً یه الان یه زمان که ایبری خوابیایی نگهش داره ولی اون راحته. چرا؟ چون یو بادی عمود بره باره چرا عمودش وقتی زاویه دار به نسبت زاویهش ای بیدادای کمر
ورودی پل ما ما تنجوتی بیا رضا نه یه درست یکم سیبوتی نه مشتاق من 200 تا نه خصوص تاثیرگذار ده همینه اصلا تو بزنیم فوریا والا هیچ همیشه وقتی یان با فیلم میگیره مهندس سلام مجدد برم عزیزی سلام دشمن خب ما قصر این بیم بله درسته؟ با هم رفتیم تا داخل بعد حالا توضیحات چه در خدمت بیام از نمای خدمت بالا. جناب عالی یه توضیح بدید درست در مورد کل این پروژه خب ما حقیقت اخوان اگر رو بیای بعدا یه کمکی بکنیم ببین آیا نظر شما در مورد این پروژه هم سیمون بیشتر توضیح بده هم وضعیت سازن بیشتر سیمون شرح بده چون جناب عالی مهندسی بلدی خب این سازن خوب سیمون تشریح کن ببینم چطوری داستانش آیا قابل اعتماد است که ما بتونیم بیرون یه سرمایه‌گذاری بکنیم اینجا این پل حدود 250 متر طولشه خب 1 متر و 10 سانت عرضشه و 5 تا بوکسل 25 از بوکسل‌های فولادی ساخته بودیم. بله بوکسل‌های ما بوکسل پایه‌های فونداسیونی که اجرا کردیم یعنی در حد 4 متر در 3 متر هم ارتفاع. بله این شبکه گذاری با میلگرد آجدار و اون میل‌های مهاری که لوله‌های مهارن داخلش قرار دادیم و بعد با بتون و تیر پروشه. حالا این پل یا مختص فقط گردشگریه. بله. یعنی چرا؟ چون یعنی ارتباط دو تا روستا یا دو تا مثلا ده یا هر چیزی رو بخیر متصل نیست. واقعا ما چون که یه فضایی داشتیم از این فضا این بند خدا درخواست که همچین کاری که انجام بده. بله و انشاءالله قصد داره که یه سری کافه و رستوران و یه سری آلاچی برای گردشگران یه سری اتاقهای جای اسکان هم اونور بزنیم هم این بر این روستایی که یه روستایی مثلا بولیوش یه 50-60 تا خانواده حالا چون خود این بنده خدا درخواستش میدیم و من این منطقه با این امکاناتی کم واقعا خیلی واقعا جای تشکر داره که یقدر کار خوشیه کار و اون علاقه این که داشت به این کار انجام بشه. مهندس نظر شما چونه یا در مورد تحمل این سازه نظر شما جناب عالی یه سازه تا قبل یک احداث بود محاسباتش شاید شک برانگیز بود. خیلی وقتی احداث بود و کاربریش مورد استفاده قرار گیره یعنی اون سازه محاسباتش درست بود. بله الان تعداد 20 نفر تا 30 نفر هم یا الان مورد استفاده بود. یعنی محاسباتش درسته. همون پایه‌های انتها و ابتدا هم کابل کششی هم تخته‌هایی که تخت گذاری روی خب و یه سری ارتعاش داشت که به وسیله کابل جانبی و ارتعاش هم برطرف بود
الان یاد آنچنانی نداره دیگه الحمدلله. حالا نظر ما اینه که آیا با توجه به این سازی که شما الان دارید و قبلا شما در باشه ما دوستمون رو بریم دومه بریم پایین برام یه محدودی که سازهای دیگه رستوران برام نشون بدیم. رستوران قراره که رستوران ما احتمال 90% یه دونه ایبر بزنیم. حالا با توجه به اینکه بازار میکنه احتمال یا پایین باید برای کنیم و یه ورودی این قسمت و ما هستیم که قربان شما عزیز چاینا رو می‌بریم حالا باید تپه‌مانندیه و خیلی در بلندی قرار داره و همین امر باعث بود که جای فضای خیلی بازی کمتر بشه. مردم با دستگاه‌های پیل می‌کانیکی یا لودر قسمتایی که پهن کردین بعد سر هر تپه‌ای خب یک آلاتی یک جای نشیمنی درست کنید و این دوتا اتاق کم الان اینجا قرار داره، دوتا حالت سالن ماننده و یه هم سرپوشی بود، یه راهروی وسطش داره، یه نمایی قراره که انجام بود و یه میز و صندلی و حالت یک کبابی و یکی فعلا مختصر کاری در این زمینه فعلا انجام میده. حالا خیلی هم اگر خب یه مشکلی که اینجا داره باید مثلا مسائل آسایشی امنیتیش هم اینجا در نظر بگیرید. امنیتی فوق‌العاده روستا همیشه امنیتش خوبه. اینجا همه یه جورایی وابسته به همه، یعنی با هم کسب کارن، با هم فامیل نزدیکه. ما حتی پیش بینی کردیم که تا او تپه مورایی که مشاهده کنید کم کم به مرور زمان اینو اگر که انشالله گردشگرامون زیاد رو و به قول معروف خیلی تعداد نفرات جمعیت در روزهای خاصی احتمالاً که برای بالا شلوغو باید یک کارایی وقتی شما باید صنایع دستی این هم چیزی کلاً ما هم اینه به صورت آروم آروم ما داریم پیش بریم جواب دادنش در چه جز برنامه آتیه نیست. وقتی بخوایم مثلا در آینده مثلا وضعیت غذایی افراد کیانی رو از خوراک‌های بومی خوراک‌های محلی استفاده رو، یعنی خوراک‌های بومی در واقع چیزی نیست که مثلا از او برگرفته بود از شهر طبیعت بیشتر استفاده، یعنی بیشتر از مواد غذایی استفاده بود که بیشتر در همین منطقه کشور، یعنی خود الان دامش هم همینجا دارن، مرغ و جوجهش از اون مرغ‌های بومی همینجا دارن، پرورش ماهیایی دارن. ما یه رودخانه خیلی بزرگی تقریبا در جادهش هم یه جاده یعنی فیلمبردار هم زوم کنه بره جلو و یه رودخانه بزرگ داریم، ماهی‌های خیلی جالب و خیلی خوب. شما برنامه انشالله باید داشته باشیم که اگر کسانی بخوام بیان اینجا بعد بازدیدهای قرون هم ادامه بدیم. بله حالا ما انشالله فعلا قصدمون اینه که بند خدا چون خوش خیلی طالبه، پاکار هم هست. بله و خیلی زیاد نام میره و ولی خب پاکار کیسه یه سری دستور کاری از ما خواست ما هم بشه ارائه دیم. حالا انشالله که موفق بود و کارش هم پیش بره انشالله. حالا قسمت روزایی دیگه مهندس جان نه ما با کی میونه دست در نکنه مهندس جان عزیزی. بس هم یکی ممنون زیاد. نه استندانی آسان نه آقا مفیایی بود زیاد. نه بگید داشت ما بیایم بالا. چای آتیشی و این منطقه و اینا کلا خستگی نداری یعنی ما از
گاز و کارهای مثلا طبیعی اینو دیگه همش طبیعیه. چاشو با آتیش‌های هیزومایی که خشکن اونای درخت‌های باریکن و هیزومای خوبی دارن و هیزومایی که خشک داره باز خشکاش بعضی دقیق